تو دهه 40 خورشیدی و سالهای بعدش تولید صنعتی کفش و توزیع مدرن اون سبک زندگی ما ایرانی‌ها رو متحول کرد. یکی از عوامل مهم این حرکت مردی بود با انگیزه و ریسک پذیری بالا که برای تحقق آرزوهاش همه عمرش رو در حال تلاش بود. محمد رحیم متقی ایروانی، کارآفرین و سرمایه‌دار ایرانی و بنیانگذار کفش ملی که یکی از ارکان اصلی صنعت مدرن کفش توی ایران بود. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. زمستون سال 1299 تو محله مشیر شیراز، محمد کاظم متقی ایروانی تاجر منتظر به دنیا اومدن اولین فرزندش بود. فرزندی که تحولی عظیم در صنعت کفش ایران به وجود آورد. اولین فرزند خانواده به دنیا اومد و اسمش رو محمد رحیم گذاشتن. ولی روزگار با این کودک خیلی هم مهربون نبود. 6 ساله بود که مادرش رو در زمان به دنیا اومدن چهارمین کودکش از دست داد. بعد از این زمان پدرش ازدواج دیگه ای نکرد و چون نمیتونست به تنهایی از بچه‌هاش نگهداری کنه، سرپرستی اونا رو به عمو و همسرش که خالشون هم بود داد و این دو هم چون خودشون فرزندی نداشتن، محمد رحیم و برادراشو مثل فرزندای خودشون قبول و بزرگ کردن. گفتیم که پدر محمد رحیم تاجر بود و تجارت خونه‌ای هم توی شیراز داشت. وقتی رحیم به سن قابل قبولی رسید، کار رو تو حجره پدرش شروع کرد. محمد رحیم از اولین کودکان کودکستانی بود که جبار باغچبان بعد از تبعید از تبریز به شیراز تأسیس کرده بود و دوره دبستان رو تو مدرسه باقریه گذروند و تو سن 12 سالگی وارد کالج سوارت اصفهان شد تا زبان انگلیسی رو یاد بگیره. محمد رحیم بعد از تموم شدن کالج اصفهان به شیراز رفت و تو دبیرستان شاپور دیپلم ادبی خودش رو گرفت و 4 سال بعد از دانشکده حقوق دانشگاه تهران فارغ التحصیل شد. تو دوران دانشجویی پمپ بنزینی که تو خیابون وصال و نزدیک به دانشگاه بود و اجاره کرده بود و از این راه درآمد داشت و توی دانشگاه هم مجله‌ای به اسم آیین دانشجویان رو راه انداخته بود و اینطوری بود که دستی هم تو نوشتن پیدا کرد و بعدها چند تا کتاب و تألیف و ترجمه کرد. بعد از تموم شدن دانشگاه کارهای مختلفی رو امتحان کرد. به آبادان رفت و تو اداره دادگستری اونجا مشغول به کار شد. بعد از 6 ماه و گرفتن پروانه وکالتش به تهران برگشت و چند ماهی هم به عنوان وکیل کار کرد. مدتی توی بانک شاهنشاهی مشغول بود. بعد از اون برای ادامه تحصیل به آمریکا رفت. ولی هیچ کدوم از این کارا نتونست جوابگوی ذات پرتلاش و بلند پرواز ایروانی باشه. محمد رحیم درس رو نیمه تموم رها کرد و به شیراز برگشت و تو تابستون سال 1327 با دختری به اسم زینت منتخب که پدرش رئیس اتاق تجار بود ازدواج کرد و حاصل ازدواجشون هم 2 دختر به اسمهای نصحت و مریم و 2 پسر به اسمهای بهمن و علی بود. بعد از ازدواج و تو همون سال 27 خونه‌ای که توی زندگی می‌کردن و خراب کرد و پاساژی به اسم استاندارد تو خیابون زند شیراز ساخت که چند تا مغازه و یه سینما داشت. 2 سال بعد خانواده ایروانی برای توسعه کارشون به تهران رفتن و محمد رحیم تو اولین تجارت خونه خودش تو سبز میدون شروع به کار کرد. اون کتیرا مواد روغنی و خشکبار رو به خارج از کشور صادر می‌کرد و در مقابلش کفش و چتر و گالش از چکسلواکی وارد می‌کرد. تو همسایگی حجره محمد رحیم بوسا مولر نمایندگی کفش باتا که از شرکت‌های معتبر کفشسازی چکسلواکی بود حجره داشت. تنها فردی از تاجران بازار که تسلط کافی به انگلیسی داشت محمد رحیم بود. با اون هم صحبت شد و مراودات اونا باعث شد تجارت ایروانی به سمت صنعت کفش بره. مدتی بعد و تو سال 1330 ایروانی با همکاری مولر شرکتی رو برای صادرات و واردات بیشتر ثبت کردن. تو همین زمان محمد رحیم تو 4 راه گلوبندک تهران زمینی خرید و یک پاساژ به اسم استاندارد رو تو اون زمین ساخت و بعد از تموم شدن ساخت پاساژ شرکت سهامی استاندارد تو محل جدید به کارش ادامه داد. ایروانی میگفت شهرنشینی و توسعه شهر بدون کفش انجام نمیشه.
همه مردم به نان و کفش نیاز دارن. اونا میتونن بعضی وقتا نون نخورن ولی بدون کفش نمیتونن زندگی کنن. ادامه روند صنعتی شدن ایران و نیاز بیشتر مردم به کفش محمد رحیم رو به این فکر انداخت که محصولی که اینقدر مورد نیاز مردم و یکی از بزرگترین اقلام وارداتیه رو تو ایران تولید کنه. آستینا رو بالا زد و راهی اروپا شد. به چکسلواکی رفت و با 2 کارشناس و یک دستگاه اتوکلاو برای گرم کردن لاستیک به ایران برگشت. این عکسی که میبینید یعنی گالش تو سرخ ماشینی اولین محصولی بود که محمد رحیم تو کارگاهش تولید کرد. کفشی پلاستیکی که در داخلش از پارچه مخمل قرمز رنگ استفاده میشد. محمد رحیم این گالش رو با قیمتی کمتر از رقیبان خارجی وارد بازار کرد و این اولین قدم ایروانی در صنعتی کردن روند تولید کفش توی ایران بود. هدف بعدیش تأسیس کارخونه تولید کفش بود. مدتی بعد پاساژ استاندارد و اجاره داد و زمینی 700 متری تو محدوده مهرآباد جنوبی تهران خرید. یک کارگاه توش ساخت و تمام تجهیزاتش رو به اونجا منتقل کرد و با 35 کارگر مشغول به کار شد. محمد رحیم تو همین زمان با یه آمریکایی از کارخونه کفش ولکو شریک شد تا بتونه تولیدات خودش رو تو ایران با امتیاز این شرکت به فروش برسونه. کفش ولکو بعد از مدتی حاضر شد تو ایران سرمایه گذاری کنه و فناوری تولیدش رو هم به ایران آورد و اوایل کار روزانه 150 جفت کفش تو کارخونه ایروانی تولید میشد و تو مرحله بعد ایروانی با آموزش و بالا بردن سطح سواد کارگران کارخونه تولید رو به 1000 جفت کفش در روز رسوند. روزگاری نو در صنعت کفش شروع شد و در سال 1337 کارگاه کفش ایروانی رسماً با اسم کارخانه کفش دوزی شرکت سهامی کفش ملی ثبت شد و برای این شرکت تازه تأسیس نماد فیل انتخاب شد تا دوام و موندگاری رو در ذهن مصرف کننده تداعی کنه. تا اینجای کار کفشایی که تولید میشد لاستیکی و پلاستیکی بودن و هنوز خبری از تولید کفش چرمی نبود و ایروانی کارخونه تولید چرم رو برای قدم گذاشتن در عرصه کفش چرمی افتتاح کرد و گفته شده که 2500 کارگر تو کارخونه‌های ایروانی مشغول به کار بودن و روزانه حدود 12500 جفت کفش تولید می‌کردند و ایروانی کفش رو که کالایی تجملی به حساب می‌اومد رو با تنوع و قیمت مناسب در دسترس همه اقشار جامعه قرار میداد. با بیشتر شدن تقاضا ایروانی تو سال 1339 زمینی به مساحت 400,000 متر مربع در اسماعیل آباد خرید و شروع به ساخت کارخونه جدیدی کرد. ساخت و سازا حدود 10 سال بعد تموم شد و پارک کارخانجات گروه صنعتی ملی افتتاح شد و همه بخشای تولیدی به این مجتمع جدید انتقال پیدا کرد. وقتی ایروانی خیالش از تولیدات و فروش داخلی راحت شد، به فکر صادر کردن کفش ملی افتاد. از اروپای شرقی و شوروی شروع کرد و بعد به بلژیک و آلمان و کشورهای اسکاندیناوی کفش صادر می‌کرد. و سهم گروه صنعتی ملی از صادرات بین سالهای 1355 تا 1360 حتی به 8 میلیون دلار هم رسید و گروه صنعتی ملی به یکی از موفق ترین گروه های صنعتی ایران تو قرن 20 تبدیل شد. ایروانی در طول سالهای فعالیتش در تأسیس بیش از 50 شرکت صنعتی و تجاری و بیشتر از 25 شرکت صنعتی مشارکت داشت. اون دستی تو کارهای خیرم داشت. توی تیر ماه 1343 شرکتی به اسم کانون مشاوره اقتصادی تأسیس کرد که 22 کودک از 2 ماه تا 2 ساله رو تحت سرپرستی گرفت تا در آینده این کودکان مدیران بنگاه‌های صنعتی اون بشن. قسمت عمده بودجه کانون برای تحصیل این کودکان هزینه میشد و خوراک و پوشاک و لوازم زندگی کودکان ساده و کم خرج بود. هیچ کدوم از این کودکان هم بعد از رسیدن به سن 18 سالگی تعهدی به کانون نداشتن و میتونستن هر جور که خواستن توی اجتماع زندگی کنن و تنها انتظار مؤسسه از اونا این بود که تو تحصیل جدی باشن. با وقوع انقلاب ایروانی این کودکانو که بین 14 تا 16 سال سن داشتن و با خودش به خارج از کشور برد.
ایروانی تا سال 57 تو ایران زندگی کرد و بعد از انقلاب از ایران مهاجرت کرد. به ایروانی هم مثل تعداد دیگه‌ای از صاحبان صنایع بزرگ اتهاماتی وارد شد و در نهایت در تیر ماه سال 58 همه اموالش مصادره شد. با وجود همه ناملایمتی‌ها، ایروانی فعالیت اقتصادیش رو در خارج از ایران از سر گرفت. اون در بوستون آمریکا کارخونه چرم و کفش‌سازی و کاباشی رو راه اندازی کرد و بعد از تکمیل مجتمع اون رو به پسرانش سپرد و به مصر رفت و کارخونه کفش استاندارد رو در قاهره تأسیس کرد. در سال 1371 ایروانی که شرایط رو خیلی متفاوت‌تر از قبل میدید به ایران برگشت و با تعدادی از مدیران دولتی برای بازگردوندن کارخونه‌های چرم و کفش خودش ملاقات کرد، ولی تلاشاش نتیجه‌ای نداشت. ناچار به انگلستان رفت و در نهایت محمد رحیم متقی ایروانی تو روز 12 اسفند 1384 بعد از تموم شدن یک روز کاری خودش در لندن به خونه برگشت و برای همیشه آروم گرفت. تولید کفش تو کارخونه‌های کفش ملی 30 سال بعد از مصادره متوقف شد و تنها تعدادی فروشگاه کفش ملی باقی موند که تولیدات کارخونه‌های دیگر رو به فروش می‌رسوندن. پارک صنعتی ملی هم به یک شرکت خودروسازی به عنوان انبار تجهیزات اجاره داده شد و تأسیسات گروه مهرآباد جنوبی هم برای تبدیل شدن به پاساژی تجاری کاملا تخریب شد. و این بود داستان زندگی مؤسس کفش ملی. همون کفشی که همه ما پوشیدیم و ازش خاطره داریم. کفشامون تنگ میشد ولی خراب نمیشد. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.